سلام بچه‌ها، اسم من غزله، به کانال یوتیوبم خوش اومدید و به دومین روز از سفر شیراز خوش اومدید. ما صبحانه خوردیم، یه صبحانه خیلی خوشمزه، واقعا خوب بود، نزدیک اقامتگاهمون بود. بعد من از یکی از این بلاگرای شیراز پیداش کرده بودم ولی خیلی خوشمزه بود. حالا میذارم فیلمشو اونم. و این که الان اومدیم نارنجستان قوام، ساعت 11:15 میخوایم بریم توش بگردیم، بیایم بریم ببینیم که چی میشه. اینجا خیلی قشنگه بچه‌ها، واقعا اصلا فکرشو نمی‌کردم، یعنی قشنگ با زیباییش امیزد شدم. یعنی 2 دقیقه داشتم نگاه می‌کردم تو بودم که وات فاک، اصلا مگه میشه انقدر قشنگ باشه یه جایی؟ خیلی قشنگه. حالا توش هم می‌خوایم بریم. بچه‌ها ساعت 12:25 است و ما هنوز توی نارنجستان قوامیم. تازه من موزه دوست ندارم، پایینش دیگه کامل موزه است، اونجا اصلا نرفتم ببینم، ولی خب مامانم اینا دوست داشتن اونا رفتن ببینن، ولی واقعا فضاش خیلی خوبه. اصلا میگم من همه اینا رو اومده بودم و جالب اینجاست که من همه اینا رو اومده بودم ولی بازم احساسم خیلی نسبت بهشون زیاده، یعنی تویم که وای چقدر قشنگی. حالا الان اومدن دارم میبینمشون دیگه، فکر کنم کم کم میخوایم بریم به سمت مقصد بعدی، نمیدونم کجاست، حالا میریم ببینیم کجاست. خب رسیدیم به قسمت فالودای این قسمت، چون امروزمون دقیقاً دوز فالودای امروز بگره دیروز خوردیم. خب داریم از همین قوام میریم به سمت زینت‌الملوک. قبلا اینا از داخل به هم دیگه وصل بودن، یعنی از زیر زمین میتونستی بری به این یکی خونه، به خاطر اینکه هر تاشون مال یه شخص بوده. ولی الان مثلا باید بری کوچه بغلی، از تو کوچه بغلی بری تو این یکی خونه. بریم ببینیم که زینت‌الملوک چه شکلیه. لطفاً خان زنده، این کریم خان زنده، اینم که معرف حضور همگی هست، آقا محمد خان قاجار. اصلا از قیافش عقده میباره. این همون راهروییه که گفتم که میرفته به باغ نارنجستان، ولی الان دیگه شده کتاب فروشی. خیلی قشنگه.
زینت الملوک هم در اومدیم. به نظر من مدیریت زینت الملوک و قوام السلطنه که با هم دیگه فرق کنن، اصلا به خاطر همین هستش که راه ارتباطیشون رو بستن، ولی به نظر من قوام السلطنه رو خیلی بیشتر بهش رسیده بودن. اون یکی خیلی با وجودی که خیلی قشنگ بود، آینه کاریاش به نظر من قشنگتر از قوام السلطنه بود، ولی چیزتر بود، یعنی بهش نرسیده بودن دیگه. قوام السلطنه خیلی ترتمیزتر و بهتر بود. الان هم میخوایم بریم به سمت مسجد صورتی، مسجد نصیرالملک. من اونجا هم خیلی دوست دارم، اصلا به خاطر همین صورتی پوشیدم بچه‌ها. آره میدونم که شبیه بلاگرهای خوشگل مشکل نیستم و که پیرهنای صورتی و اینا میپوشن، ولی در همین حد رو از من بپذیرید، من واقعا نمیتونم اونطوری لباس بپوشم دیگه. هیچی دیگه داریم میریم اونجا ببینیم که اونجا چه شکلیه. خب بچه‌ها مجبورمون کردن که چادر سرمون کنیم و از اونجایی که من نمیخوام این چادرها رو بندازم رو سرم، مجبور شدم باندانا بپوشم و روش اینو، و یه حالت خیلی موسیقی خیلی بدی شده، ولی دیگه مجبوریم دیگه. باندانا رو در آوردم و اصلا شد. خب یه چاه هم هست اینجا، عمقش خیلی زیاده، حالا فکر نکنم توی فیلم مشخص باشه ولی خیلی عمقش زیاده. اون ته که برق میزنه تازه آبه. بعد از اون برم اینطور فکر کنم نباید میرفتم این شیشه. وای چهار رو دست بدی. خوش اومدی. خوش اومدی. خب حمام وکیلم دیدیم، حالا داریم میریم به سمت بازار وکیل. واقعا چه روزی شد امروز، فکر کنم خیلی هم نرانشم طولانی شده ولاگ، ولی دیگه باید پیش بریم دیگه. خب اومدیم مسجد وکیل. اول مسجد وکیل رو ببینیم، بعدش بریم به سمت بازار وکیل. بعد اینجا خدا رو شکر مجبورمون نکردن که چی میگن همون یارو چادر رو سرمون کنیم دیگه، به همین این راضی شدن که اینم الان بزن پایین. بچه این سنگه یه سره بوده، یعنی یه سنگه و از توش پله رو در آوردن. خیلی جالبه به نظرم.
یکم یه چیزی خوردیم، البته من نخوردم چون واقعا اون صبحانه به اندازه نهار کافی بود. الان ساعت 4:30 و من هنوز گشنم نیست، ولی دیگه میخوایم بریم توی بازار وکیل. از اینا خریدم، حالا بعد بندازم سرم. درستش اینه که به این صورت باشه و اینجاشو ببندم ولی گیره ندارم. حالا گیرم میخرم درست بذارم سرم. بچه ها ما رفتیم خونه استراحت کردیم، الان اومدیم ارگ کریم خان تو شب. ساعتم 10 دقیقه به 9، ساعت 10 دقیقه به 9 دیگه ارگ کریم خان رو میبینیم، بعدش میریم برای شام. الان خیلی خوشگله تو شب بهتون نشون نه پشتم اینا معلومه. بچه ها نگاه کنید این کج شده. البته میگن که براش تمهیدات در نظر گرفتن، اون زیر رو خالی کردن و اینا، ولی خیلی بدجور و ناجوره، کجه. خب ارگ کریم خان اصلا موفقیت آمیز نبود، درش بسته است اینا این پشتمون. بعد تا ساعت 9 بازه، الان هم ساعت دقیقا 9. حالا فردا میایم که ولاگش رو میتونید هفته دیگه ببینید. الانم داریم میریم به سمت اینکه فکر کنم میخوان مسقطی بگیرن، بعدش هم بریم شام بخوریم، چون ما همونطور که دیدید نهار نخوردیم چون صبحانمون خیلی سنگین بود. دیگه نهار نخوردیم، میخوایم بریم یه رستوران معروف شرزه شام بخوریم. آره بریم ببینیم که مسقطی میشه پیدا کردیم. خب ما غذامون هم خوردیم دیگه، میخوایم بریم اقامتگاه استراحت کنیم و این جزو معدود روزها از سفره که من پام درد گرفته. یعنی رفتم نگاه کردم دیدم 7.5 کیلومتر راه رفتیم ما امروز. خیلی واقعا روز سنگینی بود. بعد من همش هم سر پا بودم، یعنی نشستم تقریبا، برای همین خیلی واقعا خسته شدم. دیگه بریم بخوابیم برای فردا. فردا برای من روز آخره، به خاطر اینکه من برمیگردم ولی خب همسفران میمونن یه روز دیگه. جنبندی امروزم این که واقعا شیراز خوشگله. یعنی من اصلا باورم نمیشه که اینقدر برام همه چیز نو و یعنی همش حسای خوب دارم و آدماش خیلی خوبن، همه مهربونن. بعد اصلا مثلا این خیلی برای من مهم بودش که اینجا به هم گیر حجاب ندادن، در صورتی که تهران هم راه ندادن خیلی
جاها و حتی چادریاشون که مثلا تو مسجد صورتی میگفتن مثلا چادر باید سرتون کنین، نه خیلی معقول‌تر و مهربون‌تر صحبت میکردن تا مثلا تو تهران. حالا شاید به خاطر اینه که مثلا توریستیه اینجا، ولی به هر حال خیلی تاثیر خوبی میذاره. من اینجا خیلی راحتم و آرامش دارم. میدونی چی میگم؟ خلاصه که خیلی به من خوش گذشته تا اینجا. امیدوارم که شما هم لذت برده باشین. هفته دیگه ولاگ روز بعدی رو ببینید و اینکه همین. مرسی از اینکه تا اینجا هم بودین. امیدوارم که توی ولاگ بعدی ببینمتون. فعلا خدافظ.